سلام هموطنان عزیز. پارتیکولیتی سنتر است و من سارا لیگل اسیستنت در پارتیکولیتی سنتر می باشم. خیلی تشکر میکنم از تماشای از این ویدیو. امروز ما میخوایم در مورد TPS یا Temporary Protected Status برای شما معلومات بدهیم که افغانان ما که وقت بعد از سقوط حکومت قبلی وارد امریکا شدن، اینا همیشون در استاتس پرول می باشن و پرول در سال 2023 تمام میشه این میشه و اینا باید در یک استاتس یا یک حالت باشن که بیشتر از هموطنان ما اسایلم اپلای کردن و در این زمان بعضی از هموطنان ما TPS اپلای کردن و سوالی که بیشتر خود مطرح میشه این است که در این زمان اگر TPS اپلای کرده باشن میتونن که اسایلم هم اپلای کنن یا برعکس. ولی هیچ مشکل نیست. شما TPS هم اگر اپلای کنین و بعد از او اسایلم یا اسایلم اپلای کنین بعد از TPS مشکل نیست، شما میتونین اپلای بکنین و ای به خاطر از اینکه پرول شما این میشه برای شما بسیار خوب است. خب میخوایم که چک لیست ای که شما TPS تانم چگونه باید اپلای کنین این رو با شما اسکرین شیر میکنم تا شما ببینین که کدام اسناد باید همراه خود داشته باشین تا بتانین که TPS تان اپلای بکنین. خب اسنادی که شما را نشان بده که شما افغان است، یعنی ملیت تان نشان بده که میتونه پاسپورت تان باشه. اگر پاسپورت با خود دارین لطفا ورق بایوگرافیکال پیج همراه تاپی پرول که هست یا پرول استمپ را همراه خود داشته باشین. تذکره تانم و یا هر کارت که هویت و ملیت شما نشان بده که شما افغان هستین. به خاطر از اینکه شما بتونین TPS اپلای بکنین باید نشان بدین که شما از تاریخ 15 مارچ سال 2022 در امریکا حضور داشتین که شما میتونین تمام مدارک مختلف البته میتونین که آماده بسازین که نشان بده که شما در امریکا حضور داشتین. که قسمه که براتون گفتم پاسپورت با مهر ورودی و یا پرول که نشان بده که شما وارد امریکا شدین، لیز اگریمنت خانه تان یا رسید اجاره خانه تان که نشان بده که شما خانه کرایه میتین و یعنی در متواضع زندگی کردن. شما میتونین که اظهارات بانک یا صورت حساب کارت تانه که بانک استیتمنت میشه او را نشان بدین. اسنادی که شما پیش پزشک یا دکتر رفتین او را همراه خود داشته باشین. برق PG&G میتونه باشه، البته با کسایی که به نامشان هست. بل تلفن، اسناد مکتب، تکسیشن هایی که شما فایل کردین میشه داشته باشین. منی آردرز، هر آن چیزی که اسم شما باشه و تاریخ داشته باشه که نشان بده شما در ایالات متحده امریکا به طور متواتر زندگی کردین. شما میتونین از این اسناد از هر کدامش برای ما ترتیب بکنین و به یک ما گیریم که شما یوتیلیتی بلتان آماده میسازین به ماه مارچ، بانک استیتمنت آماده میسازین به ماه اپریل و متواتر بانک استیتمنت هایتان نشان میدین. اما باید لیز اگریمنت خانه تان هم در نظر بگیرین داشته باشین. شما میتونین اسنادا را پیک اپ بکنین و این اسنادا را داشته باشین. خب مدارک نشان بده شما از مزایای دولتی استفاده میکنین که شامل مدیکال میشه، فود استامپ میشه، کشید میشه. افغانای ما میتونن که از این استفاده بکنن، به کانتی خود مراجعه بکنن. این به خاطر کار است که نشان بده که شما از مزایای دولتی استفاده میکنین تا از فیس UCIS معاف شوین. شما میتونین که ایره بگیرین و اظهارات مالیاتی تان همراه خود داشته باشین. اگر شما سابق دستگیری داشتین یا سابق اتهامات داشتین او را باید همراه خود داشته باشین، به خاطر که بعضی از سوالات هست وقتی که TPS اپلای میکنین. در فرم شما در ویدیوهای بعدی ما شما خود دیدین که سوالای مشخص از پیش شما میشه که اگر شما سابق جرمی داشته باشین باید بر از او
اکسپلینیشن توضیحات درست داشته باشین و به خاطر که شما به کارت کار اپلای میکنین همراه TPS یک جای، شما باید دو قطعه عکس پاسپورت 2 اینچ در 2 اینچ داشته باشین. البته این جدول نشان میده براتون که اگر شما زیر سن 14 سال هستین و شما مزایای دولتی استفاده نمیکنین که مدیکال، کشید یا فود استمپ هسته، این فیسش هسته که و شما نشان میده که شما چقدر باید فیس بپردازین. و ما ماشین حساب هزینه UCIS اینجا اتچ کردیم که فیس بر شما حساب میکنه که چقدر میشه. و بعد تمام فرمایی که اپلای میکنین و تمام فرمایی که به TPS ضرورت است که فی ویور می باشه و دیگه application for temporary protected status و application for employment authorization و بعضی اوقات application for travel document وقتی کسی میخواد که سفر به خارج از ایالات متحده آمریکا داشته باشه اینو هم اپلای میکنه. البته هزینه travel document نمیتونیم که او را کاور بکنیم امرای مزای دولتی که استفاده میکنیم. شما باید هزینه از این را بپردازین. خب و اینمی بود تشریحات. تشکر از اینکه ویدیو را تماشا کردین. لطفا یه اسناد را با خود داشته باشین تا به TPS کمک شود. تشکر.